دادگاه نیجریه یک عضو سپاه پاسداران را در قاچاق سلاح به این کشور متهم کرد. به گزارش رویتر، طبق مدارک ارائه شده به دادگاه، پاسدار عظیم آقاجانی که به عنوان یک تاجر معرفی شده، عضو سپاه پاسداران بوده و همکنون در نیجریه تحت محاکمه است. به گزارش خبرگزاری رویتر، منابع دیپلماتیک از دو مظنون که هر دو عضو نیروی تروریستی قدس سپاه پاسداران هستند نام میبرند. رویتر افزود پس از سفر متکی وزیر خارجه رژیم ایران به نیجریه، ماموران اطلاعات و امنیت نیجریه توانستند از یکی از این دو تن که گفته میشود عظیم آقاجانی بوده است بازجویی کنند. رویتر افزود مقامات نیجریه از نفر دوم به این دلیل که مسئولیت دیپلماتیک دارد نتوانستند بازجویی کنند. منابع دیپلماتیک و امنیتی نیجریه به رویتر گفتند به احتمال زیاد مظنون دوم به همراه متکی نیجریه را ترک کرده است. از سوی دیگر خبرگزاری بلومبرگ گزارش داد دادگاه نیجریه درخواست آزاد شدن متهمین به قید ضمانت را رد کرد و حکم کرد که متهمان در بازداشت نیروهای امنیتی نیجریه مادامی که تحقیقات کامل نشده است باقی بمانند. دادگاه بعدی در 31 ژانویه آینده 11 بهمن ماه خواهد بود. یادآوری می‌کنیم نیجریه یک محموله سلاح‌های ارسالی از جانب رژیم آخوندی که در 13 کانتینر جاسازی شده بود را یک ماه پیش در بندر لاگوس کشف و توقیف کرد. خبرگزاری آسوشیتد پرس در گزارشی پیرامون وحشت دیکتاتوری آخوندی از فوران خشم مردم در جریان اجرای طرح ضد مردمی هسته یارانه ها نوشت رژیم ایران نسبت به یک انقلاب مردمی در ایران نگران و محتاط است. خبرگزاری آسوشیتد پرس به نقل از سرمقاله ژاپن تایمز درباره سیاست های رژیم ایران افسود حذف یارانه ها یک قمار است. مشکل این است که چنین رفرمی ریسک واکنش شدید سیاسی مردم را با خود به همراه خواهد داشت. آسوشیتد پرس افزود از حذف یارانه ها به طبقه متوسط آسیب زیادی می رسد. خبرگزاری روسیه ریا نوستی حمله نظامی به تأسیسات اتمی رژیم آخوندی را بسیار محتمل خواند. نیکولای نوویکوف، کارشناس ارشد انستیتوی تحقیقات استراتژیک در مسکو گفت گزینه نظامی در رابطه با رژیم ایران بسیار محتمل است. این کارشناس روسی گفت تلاش‌های رژیم ایران برای پیشبرد برنامه اتمی احتمال انجام عملیات نظامی برای نابودی تأسیسات